سلام و تقدیم ارادت مجدد به بخش اول از سوره دوم قرآن آیه شماره 102 میپردازیم که بخشی از این آیه تشریح شد و به ادامه سخن در ارتباط با شناسایی تلاوت شیطان که چطور ما میتوانیم تشخیص بدهیم وقتی که میشنویم یک تلاوتی رو که گوینده مدعی است که من مشغول تلاوت هستم و این تلاوت از طرف خداست و میدانیم که همه تلاوت ها از دهان انسان ها بیرون میآید. خدا دهان ندارد که سخن بگوید و نمیگوید، یا لااقل ما نمیشنویم. خدا از دهان انسان ها سخن میگوید، شیطان هم از دهان انسان ها سخن میگوید. شیطان هم دهان مستقل ندارد، خدا هم دهان مستقل ندارد، هر دوی اینها از زبان و از دهان انسان ها صحبت میکنند. بنابراین این انسان است که تلاوت میکند به نام خدا یا به نام شیطان یا به ادعای دروغ یا ادعای راست. تکلیف ما در مقابل این تلاوت هایی رو که هر دو از انسان میشنویم، خدا در اینجا از نظر ما، از نظر ظاهر و حسیات ظاهر هیچ نوع نقشی ندارد. ما تلاوت رو از زبان و از دهان یک انسان میشنویم، انسانی که میگوید من نبی خدا هستم. و دیده نشده است که تا به حال هیچ نبی بگوید که من نبی شیطان هستم. حتی شیطان پرست ها هم چنین نمیگوید و همه انبیاء شیاطین میگویند ما انبیاء خدا هستیم و همه اونها آیه نازل میکنند و تلاوت آیات انزالی خودشون رو به گوش ما ابلاغ میکنند. سخن بر سر این بود در ساعت گذشته که ما که آماج این تلاوت ها هستیم چطور تشخیص بدهیم که این تلاوت ها و تبعو ما تتلو شیطانو علی ملک سلیمان. در عهد سلیمان مردم پیروی کردند، تبعیت کردند از شیطانها، تلاوت شیطانها، و در حالی که شیطانها هم کفر ورزیدند، هم دروغ میگفتند، هم سحر و جادو میکردند و هم خیانت میکردن، هم این کارها رو میکردن و هم ساحر پرورش میدادن، هم جادوگری میکردن، هم جادوگر پرورش میدادن، هم دروغ میگفتن، هم ظلم میکردن. در مقابل اینها سلیمان هم وجود داشت. سلیمان هم نبی بود، از طرف خدا پیام دریافت میکرد و این پیام ها رو به صورت تلاوت بیان میکرد. یعنی ما در بعد تاریخی که اینها همه مثال های قرآنی است، ممکنم هست واقعیت داشته باشد یا نداشته باشد، اصلا اونها اهمیت نداره. اهمیت در اعتبار قانونی است که بر این متشابهات حاکم می شود. همیشه ما در زندگی تلاوت می شنویم از کسانی که تلاوت رحمانی می کنند، کسانی که تلاوت شیطانی می کنند. لازم هم نیست که اینها نبی در واقع وحی مکتوب خدا باشند. در همه زمان هایی که بشر زندگی می کند ما آماج دو نوع خطابه هستیم، دو نوع ادعا هستیم که هر دوی این گروه، هم کسانی که تابع شیطان هستند هم کسانی که تابع خدا هستند، در این دنیا مغزشویی می کنند ما رو و مرتب به ما اطلاعاتی میدهند و در واقع بر ما تلاوت میکنند، بر ما خطابه میکنند، چیزی رو که ما باید تشخیص بدهیم که کدام از طرف خداست و کدام از طرف شیطانه. این 10,000 سال پیش این مشکل وجود داشته، الان هم وجود داره. بنابراین داروی قرآن فقط مال 10,000 سال پیش و 5,000 سال پیش نیست. این داروی قرآن مال هزاران سال قبل از اون و هزاران سال بعد از امروز است و
و این نسخه همیشه به اعتبار خودش باقی است. در مقابل سلیمان و شیطان همیشه در زندگی سلیمان وجود داره، شیطان هم وجود داره و هر دوی اینها تلاوت میکنن. ما باید دارای وسیله‌ای باشیم و مجهز به سیستمی باشیم که با کاربرد اون، با معاینه اون درجه و میزان الحراره بتوانیم که تشخیص بدیم کدام یک از این تلاوت ها شیطانی است، کدام یک از این تلاوت ها رحمانی و ربانی است. به این لحاظ گفتیم که در تلاوت شیطان تعلیم و تربیت و تلقین برای ترویج و استقرار ظلم، دروغ، استکبار، فریب، فساد، تملک، تحقیر و جنگ وجود داره و ادامه می دهیم به این که در تلاوت شیطان جهل هم وجود داره، یعنی ترویج جهل می کند که شماره 9 باشد، ترویج خرافه می کند که شماره 10 باشد، ترویج خشونت می کند که شماره 11 باشد، ترویج اسارت می کند، ترویج عناد و دشمنی می کند، ترویج در واقع منع آزادی می کند، ترویج منع امنیت می کند، ترویج منع عدالت می کند و ترویج منع صلح می کند. اینها هر کدام بایستی که مفهوم معینش به صورت مفهوم مشترک در بیاد و ما آشنا بشویم که کدام یک از اینها چه معنایی میدهد و روی اون معنا و مفهوم هم کنکاش کنیم و هم نتیجتاً به یک مفهوم مشترک برسیم. و اگر هر کدام از اینها رو، آثاری از اینها رو در تلاوت دیدیم، متوجه میشویم که این تلاوت از طرف شیطان است. در تلاوت شیطان دو عامل اصلی وجود دارد، هم تربیت شاگرد می کند و هم تربیت معلم رو به عهده دارد و در این فریب مضاعف هم شاگرد می پذیرد و هم شاگرد تالی تلاوت و پیام‌آور شیطان برای دیگر قربانیان کافر پیشه شیطان می شود. اما واقعا باید دید در این بیان قوی و شگفت‌آور قرآن اگر دقیق بشویم و بدانیم که شیئی و موجودی به نام شیطان، همانطور که گفتم، در قالب مستقلی جز انسان نمیتواند وجود داشته باشد و قرآن هرگز از ما توقع نخواهد داشت که ما پذیرای موضوعاتی بشویم که منطق و عقل پذیرای اونها نیست و عقل ما نمیپذیرد که موجودی بدون قالب وجود داشته باشد و ما با اون موجود بی قالب دارای تعامل باشیم و اون وجود بی قالب تلاوت کند و ما مأموریت داشته باشیم که تلاوت او رو تجدید و تحلیل کنیم و تلاوت او رو نپذیریم و از او گریزان باشیم و هنوز هم قالب نداشته باشد. به صورت وحی، به صورت اوهام، به صورت الهام در فضا معلق باشد و بعد کسی الهام و تلاوتی از او نشنیده باشد یا اگر شنیده باشد در ضمیر خود شنیده باشد و ما در جامعه زندگی کنیم و با تلاوتهای ضمیری بخواهیم که با یکدیگر تبادل و تعامل اندیشه داشته باشیم. به هر سویی که نگاه بکنید، مسائل رو من خیلی سعی میکنم خلاصه و بسته گفته باشم، به هر سویی که شما نگاه بکنید، برای شیطان هیچ نوع حیاتی نمیتوانید معین بکنید بر اساس عقل و منطق مگر اینکه در قالب جسمانی موجودی باشد که اون موجود دارای اراده و اختیار و توان و امکان و استعداد و علم باشد و اینها فقط در قالب انسانی موجود است. بنابراین شیطان محکوم است که یا وجود نداشته باشد یا اگر وجود دارد در قالب انسان وجود داشته باشد. در واقع
سقوط نوع بشر از مرحله باور و ایمان به مرحله اسارت و خروج از عقل و قبول خرافه و خشونت، به بیان ساده تر تسلیم به شیطان خوانده می شود و نام پیدا می کند. سخن به درازا کشید و مطالب از خاطر شما ممکن است که با صحت و سلامت خطور نکرده باشد و این شاخ اون شاخ پریدن ما ممکن است که تمرکز شما رو نسبت به دنبال کردن مفاهیم آیه مانع شده باشد. قبل از ورود به قسمت بعدی آیه، بعد از قسمت تبعیت شیطان یا تبعیت سلیمان، لازم به تذکر است که بینندگان و دیگر نوزار این برنامه به مطالب این گوینده در ارتباط با موضوع متشابهات و محکمات قرآن به سیستم های ضبط شده سخنان گذشته من توجه کنید و اگر دیدید توجه مجدد کنید. مطالبی که در موضوع مرتبط با موضوع متشابهات و محکمات در مورد اون سخن گفتم و فلسفه وجود متشابهات، علت وجود متشابهات و محکمات رو در قرآن در اونجا متذکر شدم و بسیار کمک میکنه به بیننده که با حوصله و دقت اینها رو پیدا بکنن و به اینها گوش بدن، اون چیزی که درباره محکمات و متشابهات گفته شده. ما خوشبختانه در حال حاضر این سیستم وبسایت ما که به نام payvandtv.com هست، آرشیو تمام این برنامه ها رو به صورت منظم در اونجا با ایندکس و لینک لازم دارا هست و شما خیلی راحت می توانید که موضوعاتی رو که می خواهید از طریق مراجعه به سایت payvandtv.com پیدا بکنید. بعد برمیگردید البته به این مطالب که من اگر بخوام که موضوع متشابهات رو به تفصیل از نو بیان کنم و به تجزیه و تحلیل هایی که چند بار هم انجام دادم شاغل بشوم، در واقع هم وقتی از شما زائل کردم و هم خودم به تکرار مکررات مشغول شدم. به طور خلاصه طرح موضوع متشابهات و لزوم استعمال متشابهات بر این اساس استوار است که برای آموزش، برای تعریف، برای شناساندن، برای آموزش، برای تعریف و برای شناساندن مشخصات و خواص یک شیء یا یک موضوع که در اختیار ما نیست و حضوراً نمیتوان به آن معرفت غیبی عینی و حضوری پیدا کرد، معرف و گوینده متوسل می شود به طرح و به تصویر اشیاء، موضوعات و شرایطی که دارای نزدیکترین شباهت به موضوع اصلی مورد نظر باشد. به بیان دیگر، هر زمانی که ما بخواهیم که یک موردی را آموزش بدهیم یا تعریف کنیم، معرفی کنیم یا مورد شناسایی قرار بدهیم، مشخصات یک چیزی رو، خواص یک چیزی رو، و یا اینکه بخواهیم
یک موضوعی رو معرفی کنیم یا یک شیئی رو معرفی کنیم که اون شیء در اختیار ما نیست و نمیتوانیم به اون دسترسی پیدا بکنیم. فرض بفرمایید که الان ما در آفریقا هستیم و میخواهیم که راجع به رنگ برف چون باید محدود کنیم که راجع به چه چیز معینی میخواییم صحبت بکنیم. برف هزار خاصیت و هزار چهره داره. فرض کنید که ما در آفریقا میخواهیم که راجع به سفیدی یا سیاهی یا رنگ برف سخن بگوییم و به مردم آفریقا بگوییم که میخواییم فرض کنید که من یک مبلغ مسیحی هستم و الان انجیل رو بردم به آفریقا و میرسیم به یکی از آیات انجیل و در اونجا من میخوام برای مردم تعریف بکنم که وقتی که یکی از حواریون برگشت و به شهر دیگر آمد، دوستانش دیدن که محاسن او یا ریشهای او مثل برف سفید بود. خب مردم آفریقا تا حالا برف ندیدن، اصلا اون منطقه فرض کنید که برف نمیاد، اون وقت هم اینترنت نبوده که ببینن برف رو توی اونجا ببینن، در یه قریه زندگی میکردن و همیشه آفتاب بوده و خشکسالی بوده، برف نبوده هیچ. شما چطور میتوانید به این مردم بفهمانید که رنگ ریش اون آدم که در کتاب انجیل آمده چگونه بوده؟ حالا اگر این موضوع مهم باشه که حتما رنگ ریش اون آدم بایستی که مورد وسوق مردم این قریه آفریقا قرار بگیره. در این مثال که مثال هم نیست و واقعیت داره که یکی از دوستان خود من در همین شهر لس آنجلس مدت 25 سال عمر خودش رو گذاشته و انجیل رو به زبان فارسی ترجمه کرده، در ترجمه دیگری که دوستان او همین کتاب رو ترجمه تفسیری به زبانهای آفریقایی کردند، وقتی به این معذر برخوردند که ریشهای او مثل برف سفید شده بود و خب تعمد هم داشتن که حتما حکمتی در این رنگ هست، باید که این رنگ رو منتقل کنن، فهمه به رنگ رو، ترجمه کتاب رو اینطور قرار دادن، کتابش هم هست البته اون انجیل، که این شخص، این مرد وقتی که به اون صحنه وارد میشه دوستانش میبینن که ریشهای او مثل پشم گوسفند سفید شده است، یعنی عنوان برف رو بر میدارند و به جای برف پشم گوسفند سفید میگذارن، گوسفند سفید، پشم یا گوسفند، هرچی که پشمش سفید هست. در باره موضوع متشابهات، ما وقتی که میخواهیم که مشخصات یک موضوعی رو بیان کنیم، خصوصیات یک موضوعی رو میخوان بیان کنیم و یک موضوعی رو مورد شناسایی قرار بدهیم در یک بخشی، حالا نه اینکه کل شرایطش رو، یک بخشی از یک شیئی، یک موضوعی رو میخواهیم که توضیح بدهیم یا خاصیت یک شیئی رو یا موضع یک موضوعی رو میخواهیم که معرفی کنیم، اما متاسفانه نه به اون موضوع دسترسی داریم نه به اون شیء دسترسی داریم. یعنی الان ما میخواهیم که رنگ برف رو برای مردم آفریقا تعریف کنیم. ما در حال حاضر برف در اختیار نداریم. اگه برف در اختیار داشتیم، برف رو میبردیم جلوی مردم آفریقا نشان میدادیم و میگفتیم ریش این قهرمان داستان این رنگی شده بود، رنگ این برف شده بود، تمام میشد، قضیه قاعده ختم میشد، تمام میشد. اما چون ما برف در اختیار نداریم، اما رنگ سفید برف رو لازم داریم که تفهیم کنیم، اصلا موضوع سر رنگ برف است که ما میخواهیم از طریق رنگ برف به رنگ ریش اون شخص پی ببریم و برای این کار مجبور هستیم که متوسل به متشابهات بشویم و بگوییم که
رنگ ریش این انسان، این قهرمان داستان، مثل پشم گوسفند سفید شده بود. گوسفند سفید که پشم سفید داره. به این ترتیب نه موضوع گوسفند در اینجا مطرح است، نه موضوع پشم در اینجا مطرح است، نه موضوع اون شخص در اینجا مطرح است، موضوع ریش در اینجا مطرح است و رنگ ریش. همین تمام میشه. اگر بیش از این پیش بروند که خب موی سر اون آقا چه رنگی بوده، کفشاش چه رنگی بوده، اسم پسرش چی بوده، اهل کجا بوده، صبحانه چی میخورده، چه عبایی کولش منداخته، ممکن است همه اینها مشخصات درستی باشد برای اون کسی که ریش سفید داره، اما هیچ کدام اینها صورت مسئله نیست. صورت مسئله رنگ ریش اون فرده، خود ریشش هم نیست، رنگ ریش اوست. و ما برای پیدا کردن رنگ ریش او و انتقال این معلوم، انتقال این کانسپت، انتقال این موضوع، انتقال این معرفت یا دانش یا فهم یا علامت، محتاج هستیم که به متشابهات متوسل بشویم. به این لحاظ است که برای آموزش، برای تعریف، برای شناختن، برای ذکر مشخصات یا ذکر خواص یک شیء یا یک موضوعی که در اختیار ما نیست و ما حضورا نمیتوانیم که به او دسترسی عینی و حضوری پیدا کنیم، کسی که معلم است یا کسی که گوینده است یا کسی که معرف است تعریف میکند، مجبور است که متوسل بشود یا به طرح یا به تصویر یا به نقاشی یا خلق موضوعاتی یا خلق شرایطی که نزدیکترین شباهت رو به موضوع مورد بحث، موضوع اصلی داشته باشه. یعنی برای تعریف یک امر غایب و ناآشنا از شباهت آن با یک امر حاضر و آشنا استفاده میکنیم. اگر بینندگان ارجمند در برداشت صحیح از این عرایضی که تقدیم میکنم ممکن است که احتیاج به تعریف و توضیح بیشتری داشته باشند، من توصیه میکنم که ضبط شده و حفاظت شده این برنامه رو که در پلتفرم‌های مختلف ضبط میشه 3-4 بار بشنوند، و این کار بیشتر مقرون به صرفه است که من در اینجا این وقت رو بگیرم، وقتی کوتاه و تنگ رو بگیرم و وقتی گرانبها رو از نظر پولی عرض میکنم، و چیزی رو که شما میتوانید چند بار بشنوید من بی جهت چند بار نگویم، ولی مطمئن هستم که محتاج هستیم که چند بار بشنویم تا این مفهوم بشود. در امر متشابهات و علت طرح و تصویر یک موضوع، رسیدن به معرفتی است که در اون معرفت صفات خاصی از موضوع غایب شناسایی بشود، و یا به عبارت دیگر صفات آثار یک امر غایب با صفات مشابه آن امر غایب با یک امر حاضر مقایسه و مفهوم بشود.
یعنی از تعریف صفات یک شیء حاضر و شناخت صفات شیء غایب که متشابه الاثر است، تعریفی و معرفتی نسبت به شیء غایب به دست بیاید و حاصل بشه. در استعمال روش متشابهات که روش تمثیل و تشبیه است، که در مورد تشبیه و تمثیل هم شاید که باز در نشست دیگر توضیح بدهم، الان وقت شما رو برای اون کار مصروف نکنم. یعنی از تعریف صفات یک شیء حاضر به شناخت صفات شیء غایب و متشابه الاثر معرفت پدید بیاید. در استعمال روش متشابهات که روش تمثیل باشد، صفات شیء حاضر معاینه می شود. شیء حاضر چیست در اینجا؟ گوسفند و پشم سفید گوسفند است. سپس این صفات با صفات شیء غایب مورد نظر و مورد مقایسه و مورد مطابقه قرار می گیرد. یعنی می گوییم که یک رنگی هست در جایی و یک چیزی هست به نام برف که تو رو ندیدی. گوسفند هم نیست، برف با گوسفند خیلی فرق میکنه، ولی رنگ این گوسفندی که تو میبینی، هر اسمی داره این رنگ، حالا اونها سفید میگوین هر چی میگوین، این رنگ گوسفند که تو میبینی و حاضر است برای تو، این رنگ گوسفند شبیه به رنگ برفی است که ریش اون شخص به اون رنگ بوده. تا از طریق اشتراک و تشابه آثار، یعنی اثر ریش سفید و اثر برف سفید و اثر گوسفند سفید در چشم بیننده، این سه اثر مشترک و مساوی است با هم، یعنی آثار عوامل متشابه با هم متساوی است، عیناً متساوی است از نقطه نظر رنگ. اگر ما موضوع رو رنگ در این داستان بگیریم، در این مثال رنگ سفید دارای تساوی عینیت دار است، به صورت عینی در سه مورد گوسفند، ریش و برف نگاه میکنید، همه اینها در مورد رنگ با هم تساوی عینی دارن. این است که شما برای اینکه رنگ ریش یک امری رو که در غایبه، چون اون آدم رو هم که ندیدن آفریقایی ها، کسی که مقارن زمان مسیح زندگی میکرده که اونها ندیدن که چه شکلی بوده، اون غایبه، برف هم غایبه. حالا شما میخواهید که از یک حاضر به دو غایب نقل بزنید و یک مفهومی رو مستقر کنید. خوب دقت کنید، کاری که شما میکنید این است که یک واسطه ای ایجاد میکنید، مثل گوسفند که این اشتراک رنگ داره با ریش و با برف، و به شخصی که متعلم شماست میگویید که این رنگ که بر این گوسفند میبینی مطابق رنگ برف است، پس رنگ برف رو فهمید بدون اینکه برف رو دیده باشد، و رنگ برف معادل رنگی است که ریش این شخص آقای الف مثلا ریشش این رنگ بوده. نتیجتا این شخص مستمع، مخاطب، شاگرد، استودنت، این نه مرد رو دیده، مرد ریشدار رو، و نه برف رو دیده،
اما از این مثال متشابهاتی که شما برای او آوردید، هم رنگ برف رو میشناسه بعد از این و هم به رنگ ریش اون شخص که سابجکت و به اصطلاح مورد این موضوع بوده آشنا میشه. این شاید ساده ترین تشبیهی باشه که به الزام وجود متشابه اشاره میشه در اینجا، که اگر شما اون گوسفند سفید رو نمی داشتید، تحت هیچ عنوان اون قریه آفریقا که باران و عرض میکنم برف ندیده بودن، نمی توانستن که تشخیص بدهند که شما راجع به چه موضوعی صحبت میکنید، راجع به چه رنگی صحبت میکنید. اگر مقصود شما از این گفتگو تثبیت و تعریف یک رنگ معین و به خصوصی بوده، این ارزش و قدرت متشابهات و لزوم متشابهات به عنوان یک تکنیک و به عنوان یک روش در آموزش و در تعلیم است که در قرآن وجود دارد، در کتب دیگر هم وجود دارد. و هر زمانی که ما این متشابهات رو متغیر بکنیم، یعنی در این مثالی که زده میشه بگویم پس من فهمیدم که برف مثل ریش است، من فهمیدم که گوسفند مثل اون عالمی است که ریش سفید دارد، البته بیشتر هم همینطور هست ولی نه در این مثال، که گوسفند برابر با اون مرد نیست، اون یک بشر است، یک انسان است، یک گوسفند است. اما بگویند خیر، چون شما مثال زدید که این گوسفند هم مثل اون آقاست، بنابراین این گوسفند و اون آقا یکی هستند. هر وقتی که ما دنبال رنگ سفید میگردیم، حتما اون آقای عالم مسیحی رو پیدا میکنیم که معاصر زمان حضرت مسیح بوده است. این استدلالی است که ما در مقابل متشابهات قرآن میکنیم. من که خیر، البته کسانی که انشاءالله اونها هم از این روش دست برمیدارن. سپس این صفات رو، صفات شیء حاضر رو با صفات شیء غایب مورد نظر مقایسه می کنیم، مطابقت می دهیم تا از طریق اشتراک و تشابه اثر به هویت مؤثر معرفت حاصل بشود. مؤثر در این داستان ریش اون شخص است که شباهت دارد به رنگ برف، که ما رنگ برف رو از طریق شباهت رنگ برف با پشم گوسفند سفید شناسایی میکنیم. پایه و اساس لزوم کاربرد در امر متشابهات بر مبنای عدم وجود قابل معاینه شیء مورد نظر است. یعنی اگر ما بگوییم که به این خاطر ما متوسل به علم متشابهات میشیم، به روش متشابهات میشویم در این مثالی که تقدیم شد، به این خاطر است که برف در اونجا نیست که ما این برف رو معاینه کنیم و بگوییم که ریش این شخص رنگ این برفی است که در حضور شماست. شاید در اروپا میشد این کار رو کرد، اصلا احتیاجی به متشابهات نبود، چون برف در اونجا موجود بود، قابل معاینه بود، قابل دیدن بود، قابل تشخیص بود، قابل شهود بود، می گفتیم ریش این شخص رنگ این برف است، تمام می شد. ریش اون شخص برف نیست، آثار رنگ ریش او برابر است با آثار رنگ برف، در اثر با هم مشترک هستند، ولی اون هم که نیست، الان برف وجود نداره. ما باید به پشم گوسفند متوسل بشیم، آثار پشم گوسفند با آثار رنگ برف با هم مشترکن و این اشتراک تسری پیدا می کند با آثار رنگ ریش اون شخصی که مورد مثال در این داستان قرار گرفته. پایه و اساس در لزوم کاربرد متشابهات این بر مبنای این اصل است که
شیء قابل معاینه‌ای وجود ندارد برای تطبیق. یعنی اگر در قرآن راجب مثال راجب بهشت مثال میزند، این نیست که ما بهشت رو داشته باشیم باز هم مثال بهشت زده بشود. اگر بهشت موجود بود که مستقیم به بهشت اشاره میکرد، نه به خواص بهشت که به اونجا خواهیم رسید. به عنوان مثال وقتی موضوع ارضا، رضایت و امنیت و شادی و امید و آرامش، الان یک کتابی، حالا قرآن هم اصلا رها کنید، یک کتاب درسی آمده و میخواهد که به یک مردمی یاد بدهد که یک جایی وجود داره، یک محلی وجود داره که آثار اون محل، با راجع به آثار صحبت میکنیم، آثار اون محل مثل آثاری است که منتهی و منجر به رضایت میشه، به امنیت میشه، به شادی میشه، به امید میشه، به آرامش میشه. میگوییم که شما میدانید که رضایت چیست؟ میگوید میدانم. شما میدانید امنیت چیست؟ بله. شما میدانید شادی چیست؟ بله. امید چیست؟ میشناسم. آرامش چی؟ آرامش رو هم میشناسم. میگوییم اینها چیستند؟ میگویند اینها مرحله از مراحل حیات هست، اتفاقا مورد آرزوی ما هم هست. شب و روز به درگاه خدا دعا میکنیم که ای کاش ما دارای رضایت بودیم، دارای امنیت بودیم، دارای شادی بودیم، امید داشتیم، آرامش داشتیم، وحشت نمی داشتیم، ترس از عدم امنیت نبود. این هم آرمان های ماست، میشناسیم اینها رو خوب، ولی نداریم البته، ولی آرمان های ماست. وقتی این موضوعات در شرایطی واقع می شود که ما به اون شرایط دسترسی نداریم و یا اینکه عوامل این کار، مؤثرهای این آثار مفهوم نمی شود، شناخته نمی شود، اون وقت ما به عوامل و به اشیایی اشاره می کنیم که در خواص دارای اثر مشابه و مشترک با این موضوعات باشند که قابل معاینه هستند. ما میخواهیم راجع به یک علتی صحبت بکنیم که ایجاد امنیت میکنه. خوب توجه کنید، ما میخواهیم که تشریح کنیم، حالا این مثال های پنجگانه یکی از اینها رو در نظر بگیرید. فرض کنید که شما با یک قومی صحبت میکنید که اینها همیشه از گرسنگی در حال مردن هستند. فرض کنید که شما با یک گروهی صحبت میکنید که با هزار زحمت یک گاو ضعیفی رو در یک جایی پیدا میکنند، یک فنجان یا یک پیمانه شیر از این گاو بدبخت میدوشند و بعد در گرمایی که زندگی میکنند، یک ساعت بعد، نیم ساعت بعد، یک ربع ساعت بعد این شیر فاسد میشه و اینها این شیر رو همون وقت باید بخورن یا اینکه شیر متعفن میشه باید بریزن دور. و این بزرگترین مشکل این هاست که اینها امنیت تغذیه ندارند، بهداشت تغذیه ندارند، یا اینکه اینها در جایی که گل باید زیاد باشه که زنبور باشه، اثر داشته باشه، در یک جایی که صحرا و بیابان و شنزار و کوه شن فقط این طرف و اون طرف با باد و طوفان حرکت میکنه که گل اونجا پرورش پیدا نمیکنه، زنبور هم بیکار نیست که بیاد اونجا، اصلا بیاد اونجا چی بخوره زنبور بدبخت. نتیجتا اینها یک وقتی در مسافرت هایی که از هند به چه میدونم سوریه امروز میشده، ممکن بود که شکل اثر رو دیدن، رنگ اثر رو دیدن، یک کمی هم از این اثر خوردن، ولی در آرزوی اینهاست که بزرگترین لذت دنیا برای اینها این است که از این شیرینی اثر برخوردار بشن. بزرگترین آرزوی اینها این است که یک اتفاقی بیفتد که شیر فاسد نشود.
بزرگترین اتفاق زندگی اینها، آرزو و آرمان اینها این است که انقدر تشنگی نکشند و برکه ایجاد نکنند در این صحراها که آب باران زمستان در این گودالهای کثیف و متعفن جمع بشود و اینها در فصل تابستان از این آب گل متعفن که هزار جور جانور در اوست تغذیه بکنند و شرب بکنند. ما داریم با یک جامعه ای که این نیازها رو داره، این اطلاعات رو داره، این نیازها رو هم داره. چیزهایی رو که اینها میشناسند، عسل است، شیر است، درختی است که بعضی از اینها دیدند، چون در منطقه طه در شمال غربی مکه امروز منطقه یلاقی است در اونجا و دار و درخت و اینها هم هست. در یثرب در مدینه هم درخت و اینها وجود داره. حالا به هر حال اون چه که در ذهن اینها هست رؤیای شیر که زیاد باشه خراب هم نشه، آبی که متعفن نباشه، زیاد هم باشه زلال هم باشه، عسلی که بخورند و لذت ببرند، میوه هایی که فقط در خواب اون میوه ها رو میدیدند. مجموع اینها رو در کنار هم میگذاریم و متوجه میشیم که میزان دانش و میزان محفوظاتی که هر چیز باید با این محفوظات اندازه گیری بشه، یعنی شما برای اینکه وارد مفهومات یک شخص بشوید و ذهنیت او متوجه یک مفاهیمی بشود و درک بکند و یک موضوعی مفهوم او بشود، باید به تجربیات او متکی باشید، باید به داشته های ذهنی او متوصل بشوید. داشته های ذهنی این افراد خلاصه می شده از به شیر، به عسل، به میوه، به درخت، به آب و بالاتر از همه، بالاتر از همه به زنانی که سفید پوست باشند، خوش اندام باشند و باکره هم باشند. و هر بار که صبح از خواب برمیخیزید از نو باکره شده باشند. میخوام یک لحظه شما رو ببرم به 1400 سال پیش و شما ببینید که در ذهنیت کسی که حالا بایستی که توحید رو بپذیره، در ذهنیت کسی که باید زبان اکتساب رو یاد بگیره، عمل و اکسر عمل رو یاد بگیره، مشی الهی رو به عنوان قانون و قانون رو به عنوان مشی الهی بپذیره، موضوع جبر و اختیار رو یاد بگیره، موضوع عمل و اکسر عمل رو یاد بگیره، موضوع انصاف و عدالت رو یاد بگیره، موضوع عقوبت رو یاد بگیره، همه این چیزها رو شما میخواهید به این شخص یاد بدهید و متر این شخص و میزان الحراره این شخص و ضریب اندازه گیری که به این شخص داده شده از شیر و آب و میوه و عسل و زن تجاوز نمی کنه و دنیای این محدود به همین چند عامل است. یک معلم برای تعلیم این مفاهیمی که عرض کردم با این ابزار ابتدایی که در دست داره باید یک نحوی به یک فرمی و شکلی مفاهیمی رو که میخواهد استنتاج بکند در ذهن این شخص در واقع همون کاری رو انجام بدهد که یک باغبان از کشت دانه انجام میدهد. یعنی شما بایستی که فهم رو در ذهن این شخص کشت بکنید تا زمانی که این دانه به زرع برسه و از خاک تاریک نادانی و جهل این شخص گیاه معرفت بروید و او متوجه بشود که شما چه میگویید اصلا و به کجا میروید و چرا میروید. یعنی شما باید به یک بیابانگردی که جز این 5-6
حامل هیچ چیز دیگه ای رو نمیشناسد و آرزوی هیچ چیز دیگر رو ندارد. شما میخواهید که یک نگرش فلسفی به این شخص بیاموزید و شما میخواهید به این شخص منطق بیاموزید، استدلال بیاموزید، عمل و عکس العمل بیاموزید، چیستی و چرایی بیاموزید، راجع به خدای نادیده صحبت بکنید، راجع به عالم مجرد صحبت بکنید و همه اینها را در قالب کلام بگذارید، با این افراد از آیات قرآن سخن بگویید. اون وقت بیانی که در این کار استفاده می شود اجباراً باید بیان متشابه باشد. یعنی شما باید از همین 4-5 عاملی که در اختیار دارید هر چه می خواهید بگویید باید به زبان شیر، به زبان آب، به زبان زن، به زبان برکه، به زبان آب زلال، به زبان عسل، به زبان درخت، به این زبانهای آرمانی باید شما بیان خودتون رو، حجتهای خودتون رو، استدلالهای خودتون رو، مفاهیم خودتون رو در قالب این زبانهای نباتی و حیاتی و خاکی و درختی و شیر و عسل و خاک به این افراد مفهوم کنید تا مورد فهم اینها قرار بگیرد. این توضیحاتی رو که میدهم به این خاطر است که میخوام یک تصویری در ذهن شما ایجاد بکنم که به 1400 سال قبل بروید و ببینید با یک مش انسانی که مترهای اونها مترهای محدود است، اونها جز شتر و جز طوفان شن و جز جنگ و جز گرسنگی و جز وحشت چیز دیگری نمیشناسند. شغل اونها دزدی است. از طریق دزدی و کشتار و راهزنی به کاروانها زندگی میکنند. حالا شما برای اینکه آثار چیزها رو میخواید به اینها درس بدهید، شما به این آدم میخواهید که آرامش و آسایش رو یاد بدهید که اگر تو چنین کنی و چنان کنی تو به آرامش میرسی. این نمیداند آرامش چیست. شما باید آرامش رو از زبان شیر، از زبان عسل، از زبان روغن، از زبان آب بیان کنید. یکی از مشکل ترین و یکی از پیچیده ترین تکنیک های قرآن در آموزش مبانی فلسفه، حکمت، منطق، علم، تجربه، استدلال، اخلاق، بالاتر از همه به یک مش آدم دوز شما میخواهید اخلاق یاد بدهید، انصاف یاد بدهید، میخواهید به کسانی که یا مملوک بودن یا مالک یا اسیر و برده و بدبخت بودن، دست نشانده بودن، یا حکومت‌های فئودال رو داشتن، مثل قوم خود پیامبر اسلام، قوم قریش، که خونخوارترین و مستبدترین اقوام اون ناحیه و منطقه بودن. اصلا حکومت‌های زورگو و فاسد و ظالم دنیا به اونها تأسی می‌کنند در نحوه ظلمی که می‌کردند و در نحوه فئودالیته‌ای که اختراع کرده بودند برای خودشان. مالکیت با حکومت، حکومت با مالکیت، حاکم مالک همه چیز است. این رو میگوییم فئودالیته. حالا شما با این مردمی که یا مملوکند یا مالک هستند میخواید به اینها عدالت یاد بدید، میخواید به اینها انصاف یاد بدید، میخواید به اینها ارزش زن یاد بدید. جامعه‌ای که چندین برادر و چندین نفر یک زن می‌گرفتند، 10 نفر، 20 نفر آدم یک زن داشتند، شما به این جامعه می‌خواهید که اخلاق و نجابت رو یاد بدید. شما به این جامعه می‌خواهید که بگویید که زن مطابق مرد دارای ارث و میراث است. شما می‌خواهید به این جامعه بگویید که زن دارای حق حیات است. با زن باید نکاح کرد، زن رو نمیشه تصرف کرد. 1400 سال از اون روز میگذره
هنوز کسانی که درجه دکترا دارن و این قرآن رو ترجمه میکنن، ملکت ایمانکم رو به تصرف معنی میکنن. بعد از 1400 سال هنوز تغییر نکردند. شما ببینید که 1400 سال پیش که زن رو تصرف میکردند، زن رو تصرف میکردند مثل کالا، مثل متاع، هنوز هم متعه و متاع که باقی مانده اعراب قبل از اسلام هست هنوز در ادبیات عرب باقی است. شما به این جامعه میخواهید که علومی رو تدریس کنید و ارزش‌هایی رو تدریس بکنید که تا امروز والاترین و بالاترین ارزش‌هایی است که به وسیله بشر شناخته شده، ارزش‌هایی که در قرآن هست. جز از طریق تشابه و جز از طریق تمثیل و جز از طریق اتکای به متشابهات، راه دیگری برای تعلیم این افراد و برای جلب توجه اینها به درک مفاهیمی که به اونها تدریس می شد وجود خارجی نمی داشت. این علت و انگیزه حیاتی وجود یک موضوعی به نام متشابه در قرآن است که کمتر به این موضوع توجه شده و ما هم فرصت نداریم که واقعا در عمق به علل و انگیزه های تلازم آموزش با طرح متشابهات بپردازیم و باز اون هم اگر عمری بود در بحث های مستقل دیگر، شاید در برنامه های دیگر همین شبکه در این مورد بیشتر صحبت بکنیم. اما باید توجه داشت که شباهت عوامل مؤثر در شباهت آثار اونها مورد نظر است، نه آن که ذات و حیثیت عامل مؤثر با یکدیگر برابر باشد. اصلا اون موضوع مطرح نیست. یعنی شما وقتی که راجع به رنگ سفید صحبت میکنید، قرار نیست که برف و شیخ با هم برابر باشند. شما وقتی که در معرفی رنگ برای یک آفریقایی برف ندیده رنگ سفید رو میخواهید معنا بکنید، شما متوسل به اثر میشوید. اثر رنگ در برف سفیدی است، اثر رنگ ریش در یک آدم پیر سفیدی است. این تشابه آثار در رنگ است که شما میخواهید بیاموزید، نه اینکه شما بخواهید که ثابت بکنید که این شیخ شبیه برف است یا این برف شبیه شیخ است. کاری که ما امروز میکنیم با بهشت و جهنم همون کاری است که اگر برف رو شبیه شخص بدانیم و شخص رو شبیه برف بدانیم. باید توجه داشت که شباهت عوامل مؤثر در شباهت آثار اونها مورد نظر است، نه آنکه ذات و عینیت عامل مؤثر مطرح باشد. مثلا در تعریف امنیت و شادی و رضایت در حیاتی بعد از مرگ، ما میخواییم به اینها، به این اعرابی که در صحرا هستند بیاموزیم که بعد از اینکه تو مردی دنیای دیگری هست که در اون دنیا شما میتوانی با امنیت مواجه بشوی، با شادی مواجه بشوی، با رضایت مواجه بشوی، با چنین و چنان مواجه بشوی. الان نه دنیای دیگه در دست ماست، غایب است. درست مثل همون آفریقایی که شیخ ریش سفید از دید او غایب است، برف هم از دید او غایب است، تنها گوسفند است که حاضر است. اما شما به رنگی اشاره می کنید که نه با گوسفند کار دارد، نه با شیخ کار دارد، نه با برف کار دارد، با رنگ سفید کار دارد. این رو می گوییم متشابهات. شما وقتی که برای یک عرب بیابانگرد میخواهید تعریف بکنید که اولا یک دنیای دیگری وجود داره، وقتی که مردی و رفتی زیر خاک یک دنیای دیگری هست که در اون دنیا تو دارای حس هستی، تو بصیرت به نفس خودت خواهی داشت و تو نفس خودت رو شناسایی میکنی. الانسانو الان نفسی بصیر،
تو بصیرت به نفس خودت خواهی داشت. در این تعریف و در این تعلیم برای زندگی بعد از مرگ ما به آثاری مراجعه می کنیم، به عواملی اشاره می کنیم که دارای خاصیت امنیت باشد، دارای خاصیت لذت باشد، خاصیت رضایت باشد، خاصیت امنیت و بقیه خواصی که عرض کردم. ما دنبال یک عواملی می گردیم، ما به دو جستجوی عواملی هستیم که این عاملها، این مؤثرها آثاری ایجاد کنند که این عرب با این اثر آشنا باشد، که از طریق این اثر بتواند به حیات بعد از مرگ آشنا بشود. و چون این اثر رو نمی شناسد، عرب صحراگرد نمی داند که امنیت چیست، عرب صحراگرد نمی داند که تغذیه بهداشتی چیست. فرض کنید که در بهشت تغذیه بهداشتی می کنند. چطور ما می توانیم به این عرب بیاموزیم که بهداشت تغذیه چگونه است، جز این که بگوییم تو به جایی می روی که رودخانه‌ای وجود دارد در اونجا، که در اون رودخانه از شیر آب، شیر سفید خراب نشدنی وجود داره که متعفن هم نمیشه، از بین هم نمیره، و اون شخص توجه بکند که عجب داستانی است. از این اثر، از اثر خراب نشدن شیر به امنیت حیات زیست خودش باور پیدا بکنه، مفهوم بشه برای او که تغذیه سالم باعث دوام و عمر شخص میشه. یعنی این احساس امنیت رو جز از طریق همین مثال شیر و عسل و زن و درخت و چیزهای دیگه، وسیله دیگری برای آموزش به این وجود نداره. در تعریف امنیت و شادی و رضایت، دنیای بعد از مرگ رو در واقع ما داریم مجسم میکنیم، به عواملی باید اشاره بکنیم که دارای خاصیت امنیت باشن، یعنی اثر اون مؤثر، مفهوم در واقع این شخص بشود که میخواهیم به او تعلیم بدهیم. و به این ترتیب تشابه خاصیت و تشابه اثر مفهوم بشود. آنچه قرآن از روش متشابهات به ما می آموزد، اشتراک و تشابه صفات بین دو علت است که معلول آن در علت با هم برابر و یکسان هستند، در حالی که یکی از دو علت رأساً و مستقیماً حاضر و قابل تعریف نیستند. اتاق فرمان، اگر که چند دقیقه به ما تنفس بدهید، ما باز می‌گردیم با بینندگان خواهیم بود.